سلام. آیا میدونستید که در دنیای پرتلاطم و مملو از امواج در حال زندگی کردن هستیم؟ از امواج دریا گرفته تا امواج صوتی و همینطور امواج موبایلی که هر روز از اونها استفاده میکنیم. اگه دنیای پرتلاطم امواج رو دوست دارید و مایلید که انواع امواج رو و تفاوت‌هاشون رو بدونید، تا پایان این ویدیو با ما همراه باشید. در ضمن لایک، فالو، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگه یادتون بره، آرزو میکنم که امواج سونامی دریا بیاد و شما رو ببره با خودش. ما در طبیعت به صورت کلی 3 نوع امواج داریم: امواج مکانیکی، امواج الکترومغناطیسی و امواج گرانشی، که برای شروع به سراغ ملموس‌ترین اونها که امواج مکانیکی هستن میریم. امواج مکانیکی. ماهیت امواج مکانیکی ارتعاش و جنبش مولکول‌ها یا اتم‌ها هستند که بستر این امواج هر محیطی که حاوی اتم‌ها باشه. انرژی که بر اثر ضربه یا سایش اجسام و اتم‌ها در طول اون جسم و ماده به صورت موج پخش میشه، امواج مکانیکی رو به وجود میارن. امواج مکانیکی دامنه وسیعی دارن که شامل امواج صوتی، امواج ارتعاشی اجسام، امواج دریا و امواج زلزله میشن. امواج صوتی هم جزو امواج مکانیکیه و شامل 3 دسته امواج فروصوت و فراسوت که ما قادر به شنیدن اونا نیستیم و امواج صوتی که در دامنه شنوایی انسان هستن میشن. همینطور امواج ارتعاشی اجسام که حاصل ضربه زدن و سایش اجسام میشه هم جزو امواج مکانیکیه، یعنی ناشی از ارتعاش و جابجایی اتم ها. امواج مکانیکی فقط در محیطی که سرشار از مولکول ها و اتم ها باشه میتونن به وجود بیان و منتقل بشن. در خلا امواج مکانیکی نه تولید میشن و نه منتقل. پس ما هرچی در خلا فضا داد بزنیم و حتی حنجره خودمون رو هم پاره کنیم کسی صدامون رو نمیشنوه. امواج الکترومغناطیس. یه نوع دیگه از امواج داریم که امواج الکترومغناطیسی نام دارن. این امواج از ذرات و فوتون تشکیل شدن و بر اساس تلاقی میدانهای مغناطیسی و الکتریکی به وجود میان. امواج الکترومغناطیس دامنه‌ای بسیار وسیعی دارن که نور مرئی هم بخشی از این دامنه وسیع رو تشکیل میده. بستر این امواج هم هر محیطی که فکرشو بکنید، چه محیط خلا و چه محیطی که حاوی ماده است. سرعت امواج الکترومغناطیس مشابه سرعت نوره و در هر ثانیه حدود 300,000 کیلومتر مسیر رو طی میکنه. امواج موبایل، وایفا، بلوتوث و همینطور رادیو و تلویزیون از جنس امواج الکترومغناطیسه. امواج گرانشی. یه دسته دیگه امواج داریم که امواج گرانشی نام دارن. اولین بار انیشتین وجود این امواج رو پیش بینی کرده بود و کلاً داستانشون خیلی متفاوت تر از امواج مکانیکی و الکترومغناطیسه. تفاوت اصلی این امواج با امواج قبلی اینه که امواج گرانشی امواجی از جنس فضا-زمان هستن و فضا-زمانی که میتونه حامل این امواج باشه. برای درک بهتر این موضوع باید بگم که فضا-زمان رو باید مثل یک تور در نظر بگیریم که اجرام سنگین باعث خمیدگی اون میشه. حالا اگه 2 تا جسم سنگین با سرعت روی این تور به دور هم بچرخن، باعث ایجاد امواجی میشه که این تور فضا زمان رو دچار نوسانات میکنه که این نوسانات بافت فضا زمان رو امواج گرانشی میگن. وقتی امواج گرانشی از جای عبور میکنه، باعث تغییراتی در ابعاد اجسام موجود در فضا میشه. امواج گرانشی در هر لحظه در حال نوسان دادن به جهان ما هستن، فقط این نوسانات به قدری ریزن که ما قادر به درک اونا نیستیم. نوساناتی در حد و اندازه های ابعاد کوانتومی. امواج گرانشی با سرعتی در حد سرعت نور در جهان در حال حرکت هستند. کانون های اصلی و پرقدرت امواج گرانشی میتونه از طریق ادغام اجرامی سنگین مثل سیاه‌چاله ها و ستاره های نوترونی باشه. نکته مشترک در انواع امواج اینه که همه امواج از جنس انرژی هستند و در واقع امواج راهی برای انتقال انرژی از جایی به جای دیگه یا از جسمی به جسم دیگه هستند. دانش مربوط به امواج باعث شده که امروز ما بتونیم با همدیگه در تعامل و ارتباط باشیم و به کشف علل پدیده‌های مختلف طبیعی بپردازیم. به امید پیشرفت روزافزون علم و دانش بشریت. عاشقان دانش، عاشقتونم. در آینده می‌بینم.